نفس به بوی خوشش مشکبار خواهم. بله خانم های عزیز دردانه امروز، در آن روزها زنها را توی جوال میانداختند و شلاق میزدند. در همین تهران زنی 2-3 مرد خارجی را شب توی خانه‌اش نگاه داشت. یک دسته مردم نادان ناخن خشک ریش حنایی جمع شدند و گفتند باید این زن را توی میدان توپخانه توی جوال بیاندازید و شلاق بزنید. ناچار این کار را هم کردند و جلوی 1000 نفر مرد و زن روز روشن آن زن بدبخت را در میدان سپه توی جوال انداختند و آنقدر شلاق زدند که مرد و مردم هم در مرگ او را کشیدند. برای گردش در باغ شاه باغبان صبح زود توی استخر آب میانداخت. خانه‌ها با کالسکه و کنیزها و خواجه‌ها با الاغ وارد باغ می‌شدند. آن وقتها در همه اندرون‌ها چند زن سازن و آوازخوان خدمت می‌کردند. زن رشته بر به قول معروف مثل قیطان ابریشمی رشته می‌برید. کنیزها دیگه آش رشته را بار می‌گذاشتند و بزن و بکوب شروع می‌شد. 2 ماه محرم و صفر مطرب‌های زنانه تعطیل می‌کردند. بیشترشان برای زیارت می‌رفتند قم و همانجا توبه می‌کردند. بعد از توبه به جای اینکه مطربی کنند مولودی و روزه می‌خواندند. یکی از آن آوازخوان‌های معروف آن زمان زهرا سیاه نام داشت که تا اوایل مشروطه زنده بود. مادر زهرا سیاه و پدرش سفید و خودش گندم‌گون بود. زهرا سیاه چندین شاگرد سازن و آوازخوان داشت. خودش هم سردسته بود. او همیشه میگفت تا من کیفور نشوم و مرد توی مجلس نباشد نمیتوانم آواز بخوانم. به همین جهت بیشتر در مجالس مردانه آواز میخواند. در نزدیکی میدان اعدام بازارچه‌ای بود که به آن گذر زعفران باجی میگفتند. زعفران باجی از دده‌های مقرب اندرون ناصرالدین شاه بود. بعد از اندرون بیرون آمد و دسته مطرب‌های زنانه راه انداخت. مدتی سردسته مطرب‌های زنانه بود. پس از آن توبه کرد و دسته روزخوان‌های زنانه را درست کرد. زعفران باجی در اواخر عمر یک بازارچه ساخت و چند سال پس از انقلاب مشروطه مرد. در اندرون‌های قدیم زن‌های سازن و آوازخوان و تقلیدچی دائمی بود که حقوق ماهانه از خانم می‌گرفتند و حق نداشتند پایشان را از اندرون بیرون بگذارند. وقتی در اندرون مهمانی میشد اینها به میدان میآمدند. بعضی وقتها هم که خانم‌ها و شاهزاده خانم‌ها مهمانی میرفتند دار و دسته مطرب‌ها و تقلیدچی‌های خانگی خودشان را همراه می‌بردند. زن‌های تقلیدچی بیشتر از میان زن‌های چاق و کوتوله و آبله رو در می‌آمدند و کارشان این بود که صدای سگ و شغال در بیاورند یا ادای خانم‌های دیگر را تقلید کنند. بعضی وقتها که مهمانی زنانه توی اندرون بود، زن‌های تقلیدچی کارهای فوق‌العاده‌ای می‌کردند. مثلا رخت مادرزاد می‌آمدند توی مجلس 4 دست و پا راه می‌رفتند و کارهای خنده‌دار می‌کردند. همه از خنده روده‌بر می‌شدند. قهر و غضب خانم‌ها می‌شدند. مثلا یک زن سنتورزن به اسم خاتون جان آوازخوان و سازن سنتور مخصوص یکی از زن‌های خیلی متشخص ناصرالدین شاه بود. خاتون جان حق نداشت بدون اجازه خانم خودش به حیاط خانم‌های دیگر برود و برای آنها سنتور بزند و آواز بخواند. اما یک بار آن خانم خبردار شد که موقع ناخوشی او خاتون جان به حیاط دیگری رفته و برای حبوهای خانم سنتور زده و آواز خوانده است. خانم فرمان داد خاتون جان را گرفتند. خواجه او را صفر نگه داشتند. دست راست خاتون جان را روی لبه ارسی گذاشتند و تنه ارسی را از بالا روی دست او انداختند که تمام انگشت‌های دست راستش را خرد و خاکشیر کرد. خاتون جان تا زنده بود دیگر نمی‌توانست سنتور بزند. رایتان بگویم حاجی قدمشاد از دده‌های سیاه پوست اندرون ناصرالدین شاه بود و یک دسته زن و دختر سازن و رقاصه و آوازخوان زیر نظر او بودند. همین که ناصرالدین شاه را کشتند هرج و مرج در اندرون شاهی افتاد. حاجی قدمشاد از اندرون بیرون آمد و چون سرمایه خوبی داشت دم و دست‌هایی به هم زد.
دم و دستگاه حاجی قدمشاه چنان رونق گرفت که ماهی یک بار خانم‌ها و شاهزاده خانم‌ها را دعوت می‌کرد و با آنها نهار و شام می‌داد. خود حاجی قدمشاه دده سیاه بلند قد تنومندی بود. مثل خانم‌های درجه اول لباس‌های اطلس و مخمل می‌پوشید و به خودش جواهر می‌زد. چند تا غلام بچه همیشه دور و بر حاجی قدمشاه بودند. همه به او حاجی خانم بزرگ می‌گفتند. آن روزها مظفرالدین شاه پسر ناصرالدین شاه تازه به تخت نشسته بود و خیلی هم دشمن داشت. دشمن‌های مظفرالدین شاه تصنیفی ساخته و برای حاجی قدمشاه فرستادند و پولی به او دادند و خواهش کردند روزی که خانم‌ها و شاهزاده خانم‌ها برای مهمانی به خانه حاج قدمشاه می‌آیند، هم خودش هم شاگردهایش این تصنیف را بخوانند و دست بزنند. پیرزن سیاه هم قبول کرد. روزی که همه خانم‌ها و شاهزاده خانم‌ها به رسم معمول به منزل حاجی قدمشاه آمدند، دده سیاه بدقواره دایره دست گرفت و بالای اتاق ایستاد. شاگردهایش هم دو طرف او صف کشیدند. حاجی قدمشاه شروع به خواندن این تصنیف کرد. برگ چغندر اومده، شازده مظفر اومده، چادر و چاخچورش کنید، از شهر بیرونش کنید. فردای آن روز این خبر توی تهران پخش شد و همه فهمیدن که این تصنیف از خانه حاجی قدمشاه بیرون آمده است. فوری میرغضب‌ها ریختن توی خانه حاجی قدمشاه و او را سر و پا برهنه آوردن به میدان ارگ و توی سرش زدن که همان تصنیف را بخواند. حاج قدمشاه ناچار تصنیف را تمام و کمال خواند. بعد دستور دادن نعلبند باشی آمد. پاهای حاج قدمشاه را بلند کردند و او را مثل قاتل نعل کردند. پیرزن سیاه برای نمک نشناسی و بی احترامی به ولی نعمت خود با زجر و عذاب مرد.